یه کباب به ما داده میخواد ما رو کباب کنه رسما. بگو 2008 دردت چیه؟ 2008 انسینو طبقه اول بوتیک ایگو، ایگو روبروی کابار تهران، مهران عبدشاه، مرداد آسمانی. خب چه اتفاقی افتاد؟ میخوای سوالم از یه طریق دیگه برسن؟ نه نه چیز عجیبی نیست. من میدونم در چه موردی حرف میزنی، اما میخوام اینو بگم یک به نظر من جدا از مسئله بیزینسش، جدا از سود و زیان و هیاهوها، هرچه هیاهو هست، یک اتفاقی که برای اولین بار در تاریخ ایران میفته یا در همه جهان من میتونم بگم کسی همچین قراردادی رو امضا نکرده. من با مسائل مالیش اصلا کاری ندارم. در زمانی که من درخواستی داشتم از مهران عبدشاه که با یه پول گنده 500 هزار دلار برای اولین بار در تاریخ موسیقی ایران قرارداد بسته شد که به یه خواننده ایرانی پول بدم و بره رو صحنه بخونه، ها خوشگل فقط 500 هزار. حالا نه، این دستمزد اون خواننده بود. اتفاق این موضوع نیست، به نظر من اتفاق یه جای دیگه است. اتفاق اونجاست که توی اون قرارداد خواننده آزاد بود نام خلیج فارس رو در امارات بیاره و امضا کردن. بله. آزاد بود پرچم شیر و خورشید داشته باشه، آزاد بود. یعنی این اولین بار و آخرین بار بود برای حرمت آرتیست ایرانی. من این فشار رو روی مهران عبدشاه گذاشتم، من اینو خواستم که مهران یا این میشه یا نمیشه. من از کودکی یا همه چی یا هیچی. خب حالا مهران و این اتفاق افتاد، مهران امضا، اون قرارداد امضا شد و اون کسانی که باید اینو اوکی میکردن که این قرارداد امضا بشه. شما برین تو تمام قراردادهایی که در کشور امارات بسته شده، چه ایرانی چه غیر ایرانی، جستجو کنید ببینید یه همچین بندی رو امضا کرد. و این اتفاق رو صحنه افتاد و این اتفاق رو صحنه بیفته. حالا تو قرارداد بنویسی و انجام ندی یا تو قرارداد بنویسی و اینو انجام بدید، اونم در امارات که اگر شما یه همچین کاری بکنی واقعا میگیرن بیرونت میکنن و اومدن این کارو بکنن. اینا پشت پرده هایی که کسی اصلا خبر نداره. اومدن CID CID یعنی که رئیس CID اونجا نشسته. بله بله. مهران که الهی بمیرم، این قلبش تو مشتش جوری آرتیست وقتی این رفت پشتش پرچم شیر و خورشید رفت بالا، جیغ و هوار مردم رو میشنید ولی کاری خودش نکرده بود که مردم جیغ بزنن و نمیدونست چرا باید برگشت پرچمش رو خورشید پشتش. یه اینایی که میگم یه خاطره است دیگه، اینا خاطره است تعریف میکنم. میخوام حالا که میگه چطور با من این کارو کردی، میخوام بگم که اولا اون پول شما به من ندادی. نه هم بالا میرسیم اونجا. نه. اونجا میرسیم. اونجا میرسیم. اما میخوام بگم یه کاش که داده بودم همه رو. آخه عزیزم میخوام اینو بگم، ساعت فکر میکنم 7 شب آرش پسر شادروان فرزین به من تلفن زد. من دبی بودم نه برای خوندن. شرط آقا، حالا که خودش قراردادشون هم هست دیگه، قرارداد الان نشون میدیم. بله. یه تیکاش شرطش این بود که من حتما باید اونجا باشم. بله. با اینکه نمیخونم ولی باید باشم. حالا بذار اینو باز نکن، میخوام چون که میخوام حالا باشه اینو میخوام جداگونه بعد ساده. تلفن زد به من آرش که آقا اینجا دم در مردم ایستادن، چراغا خاموش و کنسل کنسرت. حالا
گفتم چی؟ حالا مهران به من زنگ نمیزنه، کوروش بیبیان که اونجاست به من زنگ نمیزنه، اینا به من چی نمیگن؟ شما از هتل داشتین میمدین؟ من اصلا تو اتاقم نشسته بودم. تو اتاق نشستین. تلفن زدم به خانم گوش، گفتم لطفا سری پایین. به هر شکلی بود ما رسیدیم بک استیج با لیموزین. نه بله نه به هر شکلی بود لیموزینش مگه فرق میکنه چه جوریش؟ بله با لیموزین به هر شکلی بود، چون اون ساعت ما رو نمی آوردن اونجا. به فرمان کی نمیدونم ما رو تو خیابونای دبی میچرخوندن، چون ما بلد دور جمیرا بیچ. بله که ما مثلا دیرتر برسیم تو سالن. به هر شکلی که برای ازدحامی بود که دم در بله. پیش اومده بود و به هر جهت ما رو رسوندن اونجا. من به آقای اندیجی تو سالن، پلیس با سگ. بله گفتن اینجا بمب گذاشتن. بله پشت سرمونم یه ساختمون بلند بود که اتفاقا ساختمون ام بی سی پرژیا بود. بله یه ساختمون خیلی بلند پشت سر این سالن بود. تلویزیون تپش، پرچم بزرگ تلویزیون تپش رو گذاشته بود آقای امیر قاسمی دوست خوبم و آقای جمالی هم اون بالا بودن. خب میدیدن سالن سگ اومده پلیس. بنر ام بی سی پرژیا رو گذاشته بودن البته، چون باهاش همکاری داشتن. همکاری نمیدونم درسته. من اومدم دیدم پلیسا دارن با سگ تمام جاها رو میگردن و اینا، مردم هم پشت در 12-13 هزار نفر آدم در تاریکی مطلق، چون اونجا سالن کنسرت نبود، سالن رو ساخته بودن برای کنسرت، پس باید یک محلی رو مثل پارک می اومدن تا به فضای باز برسن و سالن ساخته شده بود 15 هزار نفر برای مردم. خیلی کار مهمی بود. من گفتم که روی صحنه. گفتن کسی تو سالن نیست. گفتم خب شما پول گرفتیم بزنین دیگه، چه یه نفر تو سالن میشه چه هیچکی، چه تو این سالن شما برین بخونید، شما برین کارتونو بکنید. بله بنده خدا خانم گوگوش شلوار جین پاش بود، شلوار ویدیوش هم هست، یعنی لباس عوض نکرد. بله و رفت روی صحنه اوورتور طلاقو زدن. مردم در و پیکر رو شکستن. حالا فهمیدی چرا گفتم بعد باشی کجا؟ و مردم در پیکر رو شکستن، اومدن تو سالن نشستن و کنسرت اجرا شد. خانم گوگوش با جین بدون اینکه شما بودین روی استیج نمی‌رفتن، ایشون محبت داشتن. اما مهران عبدشای عزیزم وقتی میگی چطور با من این کارو کردی، دارم بهت میگم شما پولو باید به آرتیست میدادی، چون اشتباه از شما بود، خود شما بود که سالن داماده نبود، آرتیست اونجا بود، هیچ کاری نمیتونستی بود. خب سیادی ریخته بود اونجا با سگ، نمیذاشتن کسی بره تو، تقصیر آرتیست نبود، باید پولشو میدادی، آرتیست اونجا بود، قانون اینو نمیگه، شما گیر میافتادیم. پس من این کارو برای شما کردم و واقعا من باید اینو جدی میگم، نه اینکه من سال هاست که ارتباطی با مهران عبدشا نداشتم، دور بودیم از هم، ولی واقعا کارشو درست انجام داد. یعنی یه صحنه باشکوه و تمام اون مو به مو چیزایی که من میخواستم و مو به مو انجام داد، یعنی مو به مو.